دوستا برادر السلام علیکم. من شما آقا کاظم اور در یوتیوب چینل خو شما یک بار باز شما را خوش آمدید میگم دوستا اور تمام شما را گذشته عید مبارک از طرف از ما از طرف چینل ما. اور امروز ټاپیک از بس ما پرسان کردنی بودم که مردم عید چی رنگ تیر کرد مردم از ما کسا دیگه هم دوم اول در پیشی شبیر صاحب کسا که پیشی چیزا قالین بافی دفتر از ناستا. السلام علیکم مامای. و علیکم السلام آقا جان چطوری؟ خوبی؟ سر خیریت خوب هستین؟ خیر و خیریتی جوری ٹھیک ٹھاکی. سر عید شما چطور شد؟ اول خو عید مبارک. والله عید شما مبارک شد. جور باشید. عید چطور تیر شد سر؟ عید بسیار خوب تیر شد یار. شیشته بودم ویلاگ کاظم رسیل مکدم. باز بسیار خوب ویلاگ جور کده بود. چمن پاٹک رسیل کدم. میزان چوک رو نشان داد که چیزا گوشتار از ما گرفته مو برن اونجی بو برن سودا منن. باز از اونجی باز شما چی رنگ عید تیر کردین سر؟ ما خودم بس صبح بال شدی بس اون نماز را خواندی فهمیدی یک گاو بود یک بز بود. اون امور کستا قربانی کدی. از امور کستا قربانی کده دا ابسایا و مستحقین تقسیم کدی. دوستار تقسیم کدی. باز زوبات که استنام چی مگه بس نوسا بچاره خسته بودی اول عید بود دیگه اونا آمد یک نان مان جور کردم دی خوب نان مان خوردی بسیار مزه داد بسیار خوب تیر شد دیگه حالی نام چی مگه باز یک ویلاگی کاظم صاحب رسیل کردم بسیار مرا خوشیم آمد دیگه از مردم اپیل منم که می گدایگرا را گوشت دادین سر که دمینه ویلاگی کاظم هم ما دیدم که در میزان چوک پرده سودا منن امو آدمار بیدید که مستحقه امو آدمار که میشناسین امونا رو گوشت رو بیدین از برای خدا ندید دیگه اینا کستا تمام گوشت رو برده در میزان چوک سودا منن تاکه نشناختین کس را ندید مستحقین بیدین بسیار و اینه میره شما اپیل منم دیگه مو خبر نبودی در توروی ویلاگی کاظم صاحب کستا مو کاظم آقا مو رو ویلاگ نشان داد که اونا شش سیر گوشت در 4000 سودا بوده. بالکل بالکل. دیگه نمیر مهربانی کده بینار ندید همونار میدید که گرد بار میشناسید. جور باشین خانه شما آباد دیگه نمیر و ابی پیغام رو شمار داد. مهربانی سر تhank you سر. دوستا اینجا که از ما یک کربلایی صاحب هم ششتن گفتیم که از نام پرسان کنیم که گنا عید را چطور تیر کردن. السلام علیکم. سلام علیکم و علیکم سلام. سر شما عید را چی رنگ تیر کردین؟ چطور تیر شد؟ عید بسیار خوب تیر شد. دیگه قد خیر شی بالشتی خدا را یاد کرده رفتی نماز خواندی رفتی سر خواب واپس آمدی ناشته کردی از ناشته بعد کسته بس تیاری عید بود عید کردی فیملی آمد بچه آمد نوسگو رشته دارا بزموم خانه فیملی رشته دارا رفتی عید مراو کردی چه کردی بسیار خوب تیر شد بسیار خوب تیر شد همیتر که از من پیش ما که تو خودم چه آقای شبیر که چرا داده بود ما از مردم می گزارشونو که ابی قربانی کنید امیر آدمی مستحق آدمی چیزا رو بیدین که درس شما آدمایی چیزا رو بیدین ناشناخته یا غیر قوم میدین و زینجی گوشت تناب قربانی گرفته برده در میزان چوک لکیلو 500 600 700 سودا من اون قربانی شما چرا میشه قربانی شما رایگاه مورد ما شما فیلمونو که قربانی در برای قوم مستحق قوم رو بیدین تاکه می قربانی شما در مردم درس و ثواب شما مستشفی. اور سر خاک شهیدان نرفتین سر؟ سر خاک شهیدان بالکل اول حق شهیدان است برای قوم. شهیدان دیگر برای قوم حق دارن چون دمو شهیدان فراموش کنید که بس من مرده قوم شما بالکل. لازم ما اول باید شهدای خو چیز کنید. ور برزنا فاتحه بخونید. شهیدای خو رضایت خو نبری مو باید. خو باید مو شهیدای مو بسیار زیاد حق دارن. همیشه که ما یک قصر خورو بره بازار بره هر جایی که میرسید من پاکستان یک نام داره یک چیزی داره قصر هم شهدا داره همین شهدا بسیار زیاد برز با حق داره. سر مهربانی سر thank you سر جور باشین. تشکر سلامت. دوستا ما امدوب در پیش شوکت برار که یک کونه آزره از اینجا است علمدار رود نچاری کم دیگه مشهور شخصیت است بسیار خوب گواه میزنه خوب معلومات هم داره
دیگه امروز پرسانم شوکت برار کی عید از زیگنا چی رنگ تیر شد. سلام علیکم شوکت برار. و علیکم سلام. شوکت برار عید شما چطور تیر شد؟ عید مبارک اول خوب. هدایتون مبارک شونه، روزه و نماز داشتو قبول شونه. دیگه یعنی دیگه تنشن نست دیگه نه. زیارت بند، اناوروک بند، خو خرخسا بند. آن دیگه انسان کجا بوره یار. یک میدانیه که میدانی موم یک تیم وازه یک تیم بند است. آن उमेज एतबार नहीं है कि कई वाजा कई बंद है خو ठीक है ना آن दिगा येंद मेन खाना मोहित खुतेर कदी سوپ रेज का गो बाया خو صحیح. ईदी भी खाया خو خب ایدی میدیم دادین کسا که نه شوکت صاحب. आन रेज का गोरी धीमी दी خو मतलब खला नाम माया خو मिसाल के नाल तू खुद हम दे خو مرا میدی میدی. ईदी खुद तुरना में जो मैंने ईदी इस तो बस बोतल में तुम तुरा خو है ना آن तू ईदी जरूरत न तेरे जोए خو ठीक है या ना آن آن मतलब अमीतर خو बचाई दे जमाए ईदी में खाए भाई आदम ईदी जुनार बाईस भी दे दिया آن خو ये निमितर जिंदगी है दम सत्य रही है آن साल बचाए बिरार में बचाए ख्वार में मतलब दिगा आस पास रिश्तेदार आया آن उनाम आया मतलब रेजिश को ईदी में खाया آن कलानाइश को नशिश्ता या चाय मुखरा या बोतल मुखरा آن बस वो नमीर खिदमत हम जुनार का दी दिगे ना चूंकि उना दोस्त गुफ्तगीर इंसान माया آن آن दुश्मन इंसान को नहीं हंसता ना। दोस्त माया ना آن बस हम उनार कम बेश कचिया खूब सुलूक कदा آن मतलब टेम खुद पास मुनी टेम जुनाम पास मुशना آن दिगा लिहाजा बस इनमें तो जिंदगी दम सत्यर शुदा रही है महीना دایی وقتا که مصروفیت چیه شوکت صاحب چر کی دبرو نمینگر رو مشمور زیادتر यार वाला की ज्यादातर टीम माँ के चौक गाय पेशिन टीम सर चौक गुलाम निजाम और خو गिरी हसन खान चौक آن बस मुंजी या बच्चे ख्वार में एक दुकानदार है خو या द दुकान नजदुयम या बास खानाइम या बाजी गो फौत मुना خو मतलब दम फौत शुद गया मोरी خو मतलब गो दोस्त इंसान मुशना आदम खाने शीत कलो मोर दिगे ना इनमें तैयार शुद दिगे ईद बखैर خو आन दिगाली तैयारी अस्तज मुहर्रम خو कि मुहर्रम माया दिगे آن चंद रोज बाद अब 10 रोज बाद दखाल मुहर्रम दिगे آن آن बस इनमें तक दम सत्यर शुदा रही है दिगे صحیح. दिगे यार दोस्ताई मोए जब ऑस्ट्रेलिया या خو द स्वीडन नस्ता خو मिसाल द बार मुल्काए दिगे ना دوستایا दोस्ताए यार رابطه مونن کر شما या رابطه مونن या نمونن خب. کویش ناجوره خو خصوصا مشتر فدا ناجوره خو حضور ما کلو میشنوم خو خدا بیمار کر خدا صحت بیده تندرستی بیده شفا بیده خدا تیگان آن. خدا شر شفا بیده خو بچپن دوست از مایه خو دیگه ما کلو گای که اول چه رزیگو میشنوم آن بسیار خوشحال مشنو صحیح. مگر خدا و بیمار کر ولا باز مون که خدا وره شفا یاب کنه آمین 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 صحیح. دوستای سلام دعا والا کلوه دیگه نه آن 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 ठीक است روزید سرخا گرفتین شما بله بله خب. سر قبری بابیخ رفتم سر قبری مادر خو رفتم خو آجاو باکول مایه مامای مایه خو دیگه عزیزا و رشته دارای بچه خالی مایه خو شهید یک دنه بچه خالیم خو جاوید شهید خو ولی قبر زو رفتم خو آن کلوه مطلبی تر رشته دارا صحیح دیگه خالای مایه شوی خالای مایه اغمولای مایه صحیح. मतलब قبرستان دیگه قبر شهیدان رفتین که نه قبر شهیدا خو تچه دیگه مونجی قد شهیدای دیگه صحیح بچه خالیم خود چی شهیده دیگه صحیح. منیم زو شهیدای دیگه صحیح نه صحیح. मतलब تمام شد لحظه چکر زدی زیارت کردی
علمای زیارت کردی بس آدم شهیدای خود را زیاد خو نبره باید. زیاد آدم نرم بایست آن صحیح چون که مو بغیر شهید گفتار یه چیز نمیشه. آن مطلب مو شهیده هست که موش بایست هر منت هر پل یاد کنی چای ده اینج باشی چای ده بار باشی چای ده هر سری جهان باشی مطلب شهید شهیده صحیح. بس قدم زنا این تیم پاس کردی دیگه اولی در سو بیگایش قومی شد صحیح. باز آمادی خانه دیگه وزون ناشته ماشته کردی دیگه بس اینمی تر شد صحیح. چرا مهربانی بسیار شوکت صاحب که ما گفتی که یار از چیده مردم که است یک مختصر گپ بزنی که عید از گنا چی رنگ تیر شد ولاگ از ما امروز از خاطر رمزی چیز بود که مردم چی رنگ مصروفیت تیر کرد نه دیگه مین پوینت می بود که تفریح مقامات بند است سیکورتی حالات صحیح نیه اور خدا کنه که حالات صحیح شونه بهتر شونه تاکه مردم که است یک چکر مکر بوره تفریح کنه در زندگی از ما دیگه چی است کویتا محترم رضا شهر یک نورو که خرخصه یک زیارت دیگه نه ارسیش بنده بولان هم رفته نمیتونی بولان خویش توک نیه که موستو بوری خدا نخواسته افغامون آدم را یا ایگو کاری دیگه پیش مشنه ایگو حدثه دیگه پیش مشنه ٹھیک ہے نا دیگه لحاظه زو وجه کم احتیاط مونی دیگه نه صحیح احتیاط ضروری ہے بالکل احتیاط ضروری ہے بسیار مهربانی شما شوکت صاحب که قیمتی وقت خوب برای از ما بور کردین تا این گرمی که است بسیار مهربانی تhank you دوستا اینجا پیش از ما ششتن غلام مرزا حسین هزاره اور تعارف کنید سر شما چیرمن اداره فلاح و بهبود نوجوانان کویتا اور از اینا پرسانیم که عید از چطور تیر شد عیدت مو گینوری نیه مای بسیار گرانیه دشار سکوشی نیه مود خانه مینیمایی اور ادینج خانه مود حالات خرابه اور ماجرا کلویا ادگیر دینا کلو دستنگی بسیار گرانی رو بریدن زمینان بسیار گرانی شده نه شما او گرانی ریلا که سرجی ایر بگین که عید را چی رنگا تیر کردین اول صبح چکار کردین شما که بال شدین نماز خواندین خانی دوستا ایلا بلب کم رفتی سرخاک نرفتین شما سرخاک رفتی یک فاتحه گفتی آن اور دین که گینه دوستا کجا منده تمام این مهاجره آلی کوچگی اینجا نیه کجا منده دیگه اینجا شما ششتین همیشه اور میگردین مردم که هستن زیادتر کوچگی اینجا هست دیگه تمام کنه اور چی رنگا که هستن روز چی رنگا بیگا کردین شما این بدر ششته تمام توق منی که بایی آدیت منی که کوچگی گودن وایسا مو سلام کنی خود تمام را سلام کردین سر هر کس کی نه شناخته باشه نه صحیح دیگه چی رنگا حالات میگردین شما حالات شهر بسیار خوبه ठीक है नहीं आणि दुआ किन की गैस बिजली पेट्रोल सस्ता शुना ارزان शुना बखैर सही आन और वो दुआ गोई पाकिस्तानी चल पाकिस्तानी सही आन वो मिश पाकिस्तान दिल जान बिल्कुल मेरा दिल पाकिस्तान मेरी जान पाकिस्तान दिल पाकिस्तान मेहरबानी सर بسیار جور باشین خوش باشین جور باشین دوستا ایگنا بودن مرزا حسین صاحب اور این چیز علمدار روड است به اینجا باز موجود میشم دیگه ویدیو را من جایندم دوستا امیدوارم که ویدیو خوش شما آمده باشه دیگه بیشتر سپورت کن برای خدا جور باشین سلامت باشین خوش باشین دوستا ما خود ما عید چی رنگا تیر کنم ما شما رو بگم که ما هر صبح که است در عید اول سرخاک مورم اور ویدیوی سرخاک جوردم شروعات از قبر بابیخ مونم از بعد که سب از ما رفتم بله خاک شهید میجر سپتین اور عبدالهادی کی تازه شهید شده بود دیگه
वीडियो तबराज गुनार तैयार कदम ताहिर खान हज़ारा रम वीडियो जोर कदम खबर शिरा और जुबात के सब अजमा अमादुम द मामा होटल दराज सर खागा उनजी कैसा एक कप चाय शीर चाय एक पराठा और एक आमलेट खोलूम वजमुन जी खबर शुदुम कि भाई पुलिस कैसा इंजी ड्यूटी तैनात हस्ता कि चीज़ा IG और DIG माया दर पेशी बाबे आदि बरे ताज़ियत दिगा माँ बस जुबात गुफ्तुम सोच कदम अगर माँ खाना बोरूम बस माँ वापस अंदर में तुम कि अभी एक ब्लॉग जिग्नार अम्मा तैयार करूँ बस माँ खाना न राफ्तुम बराफ्तुम इमाम बारे नासिराबाद और दऊन जी के सब बस माँ बच्चे खुरम फ़ोन कदम कि भाई माँ आमदाना में तुम माली सुबह कुर्बानी खाने बस जुबात के सब ना कुर्बानी रखा माँ वीडियो चीज़ारम जोर कदम तो इमाम बारे नासिराबाद इंटरव्यू बाबे आदि रहा बाबे सिर्फ मेजर शहीद रहा दिखा इन्हीं मसरूफियाती अजुबात खाना मादुम खाना साफ़ सुथरा भाई गोश मोश तकसीम शुदा बुत दिखा इन्हीं मसरूफियाती रोज़ ईद अजमा बुत की बस बाद खाना तैयार कदम बंदा बंदा बुदुम या गिलासा खाओ कदम दिखा इन्हीं मसरूफियत अजमा बुत बराबर दोस्ता माँ की पेश हम वीडियो तैयार कदा बुदुम निशो ददा बुदुम के नहीं रेडी तूत अस्ता तूत मिलाऊं शा मर्दुम बावजूद अजी वीडियो रसेल दमना लेकिन दबने कमेंट पुरसान ना की द चीज़ें फेसबुक पुरसान ना कि द कुजा अस्ता ही जाए जी कुजा है एड्रेस जी कुजा है वही ईदगाह अलमदार रोड अस्ता बिरादर ये ना ईदगाह अलमदार रोड यानी रेडी तूत हो और सेनिम 100 रुपये टोकरी अस्ता तूत के अस्ता यानी रुई दरुशी जामा मामिया शादी कस्ता ठीक है यानी खूब सेल के दिगा यानी अलमदार रोड अस्ता दिगा हो यानी वाज़े शुमर गुफ्तुम कि यानी तूत के अस्ता द गेटी ईदगाह यानी जी सौदा मुशा यानी अलमदार रोड और अमीन जी वीडियो रम एंड मुनम उम्मीद है कि शुमा फामिदा बाशिन दिगा जोर बाशिन खुश बाशिन बुरा